فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبدیلا. صدق الله العلی العظیم. آیت الله سید ابراهیم رئیسی خادم الرضا علیه السلام که 3 سال پیش در سال روز ولادت امام رضا علیه السلام 8مین رئیس جمهور ایران اسلامی شد، در شب ولادت امام رضا علیه السلام به شهادت رسید.